خب میایم برنامه اکسل درس امروز خود از قسمت بخش آپشن و ما آپشن های بخش ادوانس دارم. در آپشن های بخش ادوانس اولین آپشن میگه after pressing enter move selection. زمانی که شما انتر میکنید سلکشن به کدام طرف میره؟ فعلا پایین میره. اگر در این قسمت بیایم در بخش ادوانس میتونید بیاره شما به طرف رایت طرف. بعد زیاد انتر بکنید به کدام طرف میره؟ طرف راست. میتونید جهت انتر کرده جهت تعیین بکنید. آپشن بعدی اتوماتیکلی insert the decimal point است. چی میکنه؟ زمانی که من میام در این قسمت اعداد نوشته میکنم 100 نوشته میکنم یا 200 عدد خودش نوشته میشه. اما اگر در قسمت آپشن ما بیایم در بخش ادوانس این آپشن رو فعالش بکنم، حالا ببینید وقتی نوشته میکنم 100 نوشته میشه 1 200 2 صفر کم کرده. چرا؟ وقتی در قسمت آپشن مثبت 2 است. وقتی که مثبت 2 باشه در بخش اتوماتیکلی insert the decimal point 2 صفر کم میکنه. این اگر من بسازم منفی 2 بازی برعکس 2 صفر اضافه میکنه. 1 2 3 4 5. این معمولا وقتی چی استفاده میشه؟ پر شما کل کارهای شما با هزار است. قیمت دار یک نوشته میکنید به هزار است. پس بر شما مشکل است که هر بار نوشته کنید به این نوشته کنید 1000 یا فرض مثال 20000 نوشته میکنید. هر عدد که نوشته میکنید باز بر شما صفرش نشه بده. کار آسان نمی است که شما چی میکنید؟ در بخش ادوانس میره منفی 3 میسازید. منفی 3 بعد از 3000 تا 3 نوشته خودش 1000 بشه. 45000 تا 45 نوشته خودش 1000 است. اون به این شکل میتونید کار خود آسان بسازید. و اگر نمیخواین پس وارد کاملا غیر باشه. enable fill handle and cell drag and drop. سل میگه بر شما اجازه بده که انتقالش بدین از یک جا به دیگه جا. سل 3000 نوشته این انتخابش میکنه میان میشه. اگر میخواین که اجازه انتقال نباشه پس به این در قسمت ادوانس این آپشن غیر فعال شه. اوکی. حالا ببین وقتی ما این انتخابش کنیم بخوایم انتقالش بدیم که به ما اجازه نمیده. اجازه انتقال نیست. اگر دوباره آپشنش فعال میکنیم بر شما اجازه انتقال نمیده. alert before overwriting cell هیچ میکنه. این مربوط cell drag and drop. زمانی که ما cell انتقال میدیم فعلا انتقال پیدا. اما cell اگر بالا یک cell دیگه یک محتویات داره رها بکنم باز بر ما یک alert یک پیام میده. اگر این پیامش نمیخواین بده پس بیاین در قسمت آپشن در بخش ادوانس این غیر فعال شه. حالا شما یک سل که انتقال میدین چی در سل خالی انتقال بدین چی در سل که روی قیمت باشه انتقال بدین دیگه بر شما پیام داده نمیشه. اگر پیام داده بخواین پیام داده شه پس در قسمت ادوانس این آپشن فعال شه. allow editing directly in cell چی میکنه؟ در این قسمت ما میخوایم اصلاح کنیم. پس دبل کلیک میکنم میگه مینی چند صفرش کم شه. بس جنتر یا فرض مثال دیگه دبل کلیک میکنم میگه مینی صفرش کم شه. یا فرض مثال نوشته کردیم افغانستان یک آیش از پیش من فراموش شده پس دبل کلیک میکنم در این قسمت اون یک آی میکنم. اگر میخوایم که اینمی دبل کلیک اجازه نده پس بیاین در قسمت ادوانس allow directly editing directly چه لغت حال دبل کلیک کنم دیگه دبل کلیک اجازه نده. تغییری که میتونیش مجبور پس سر دوباره چی بکنی شه نوشتهش یا این میره فرض مثال 20 است مجبور پس سر 20 نشه. وقتی که دبل کلیک اجازه نمیده شما پس تغییرش بکنید. این موضوع بخشی است allow editing directly in cell. extended range format and formulas چی میکنه؟ اگر من یک سوار انتخاب میکنم برش فرمت میدم. این سوار انتخاب کردم از این قسمت یک فرمت زمانی که من فرمت میدم مال ببین دیگه قسمت پایین میایم دیگه قیمت دار نوشته میکنم دیگه قیمت داشته میکنم انتر کردم میرم این آپشن ما یک بار ببینم فعال است. آپشن ادوانس extended range format and formulas ببینید یک سوار انتخاب میکنم برش قیمت نوشته میکنم و فرمت برش حال فرمت یک دادم بیایم در این قسمت بعد از این دیگه محتویات یک نوشته میکنم صبر کنید ببینید نمبر است پس وارد نمبر نوشته کنم. وقتی نمبر نوشته میکنم فرمت چی شده میره اکستند شده اما فرمت تو اون قسمت اضافه کرده بود اما از این بعدم خودش اضافه شده. اگر میخواین که اضافه نشه پس در قسمت آپشن B در بخش ادوانس extended format and formulas غیر. حالا وقتی که نوشته بکنم انتر بکنم در فرمت باز اضافه نمیشه extend شده نمیشه. فهمیدید؟ این واسه بخش extended format and formulas فرمت میگه زیاد چه یا نشه. آپشن بعدی enable automatic person entry است. این آپشن بیشتر شما باید داره ای ام آی کار است اما این در پرسنتیج است.
اگر من اکسار انتخاب میکنم میام از این قسمت استایل پرسنتیج برش میگم صفرش از من. حالا وقتی نوشته میکنم 1%، 20% نوشته میشه. اما اگر بیام در قسمت آپشن در بخش ادوانس این را غیر فعالش بکنم، اوکی، حالا نوشته کنم که 20 2 صفر برش دفعه. اگر نوشته کنم 1 و 2 صفر برش در بخش پرسنت یا و اگر نمیخواستین پس در قسمت ادوانس بیاین آپشن فعال بکنین اضافه کنین. enable auto complete for cell values ایچ میکنم در این سال نوشته میکنم کابل، بعد جو انتر میکنم نوشته میکنم هرات. وقتی کار پرس میکنم مستقیم بر ما چی میکنه؟ auto complete میکنه، خودش مکمل بر ما نوشتهش میکنه. اگر میخواین که بعد از auto complete نشه پس در قسمت ادوانس بیاین enable auto complete for cell values غیر فعالش. حالا وقتی غیر فعالش بکنم ببین دیگه وقتی من کار پرس بکنم A B تا که مکمل نوشته نکنه بر شما خودش اتومات مکملش نمیسازه. این وظیفه auto complete for cell values. اتوماتیک فلش فیل اتومات کار بکنه یا نه؟ فرض مثال دیگه نوشته کردیم امو فرست نیم لاست نیم دیگه نوشته میکنم فرست نیم دیگه نوشته میکنم لاست نیم احمد صمد اسد فرزاد و ایجا تخلصش نوشته میکنم احمدی صمدی و فرزاد اسدی یا احمد. این هم فرزاد اسدی است و اینی هم هاشمی است. حالا ببین دیگه وقتی ما میگم میخوایم که چی شود اینا یک جای شود میگم first name فاصله last name دیگه وقتی نوشته میگم احمد ببینید بر ما اتومات فلش فیل میگم هدف کنم است که احمد احمدی صمدی اسد احمدی فرزاد هاشمی. اگر من انتر بکنم خودش مکمل نوشته میشه اتومات. اگر میخواین که اتومات دیگه بعد از این کار نکنه پس ببین در قسمت آپشن ادوانس این غیر فعالش کنم. اوکی، حالا وقتی من دیگه نوشته کنم که احمد دیگه پیشنهاد میده پیشنهاد برمون تا خودمون مکمل نوشتهش نکنم. خود فلش فیل اگه کار کنین کار میکنه. پر مثال من اینیا رو نوشته نکنم بالای کلیک کنم و بیام در این قسمت با بخش فلش فیل بگم اما اتومات برمون پیشنهاد میده. اگر اتوماتش هم میخوایم پیشنهاد بدن اون آپشنش برای خود فعال میذاریم. آپشن بعدی زوم اون رول with initial mouse است. اگر فعلا من ویدیو میچرخونم پایین بالا بر مو اسکرول میکنم. اما اگر شما ببینید در قسمت آپشن در بخش ادوانس این آپشن رو فعالش بکنید بعد از اینکه ویدیو میچرخونید بر شما زوم ماوس پایین بالا نرید نزدیک این وظیفه چی است؟ بخش زوم اون رول with initial mouse است. دیگه اینجا یک موضوعی بخش 1000 سپریتور است. 1000 سپریتور چی میکنم؟ ببینید فعلا وقتی من اینجا عدد نوشته میکنم و از کاما استایل کار میگیرم تقسیم بندیش که میکنم توسط ای علامه و توسط ای علامه سه خان تقسیم بندی صورت میگیره توسط او علامه دیگه اونو بر شما چی میکنم بعد از اشار 2 صفر اضافه میکنم بشه. و اگر شما میخواین که همین شکلای اینا رو تغییر بدین ببین در قسمت آپشن در قسمت ادوانس اینا غیر فعال بکنید و اینجا تغییر شد. میگم بعد از این توسط این علامه صورت بگیره و 1000 سپریتور سه خان تقسیم بندی که میشه توسط این علامه اوکیش بکن رو ببینید سه خان تقسیم بندی توسط این علامه میشه و بعد اشاریه به این علامه میشه یا بعضی وقتا میشه اون ما با صفر نشان داده میشه. اون اگر به جایشان صفر نوشتهش بکنید یا اگر غیر فعالش بکنید چی میشه؟ مثل ساده میشه. این موضوعات بخشی هست قسمت آپشن ادوانس و موضوعات بخش ادیتینگ آپشن. اینا رو کار بکنید روز بعدی ان شاء الله درس